بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد ربي حمد الشاكرين وبه أستعين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان نهایت گرامی، دوستان محترم و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در قسمت 59 برنامه احکام فقهی در پرتو احادیث نبوی خدمت شما دوستان عزیز قرار دارم. این قسمتی از برنامه ما ادامه قسمت های گذشته این برنامه است که در سلسله از قسمت های گذشته در مورد صفت یا چگونگی خواندن نماز که از رسول الله صلی الله علیه و سلم قولا و فعلا نقل شده بود که نمازی که از تکبیر تحریمه شروع می شود و با گفتن السلام علیکم ختم می شود، تمام این اقوال و افعال را در پرتو احادیث گهربار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در سلسله از قسمت های گذشته خدمت شما عرض و بیان کرده بودم و در قسمت گذشته رسیده بودیم به سلام دادن از نماز و حکم سلام دادن و اینکه بعد از گشتاندن سلام کدام دعاها از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به خواندن این دعاها بعد از گشتاندن سلام از نمازهای فرضی صحابه کرام رضی الله عنهم را ارشاد می نمودند و یا اینکه خودشان صحابه کرام نقل کردند که خودشان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این ادعیه را بعد از اینکه از نمازهای فرضی سلام میگشتاندند این ادعیه را میخواندند و ادعیه‌ای که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده است در قسمت گذشته یک تعدادی از آنها را خدمت شما در روشنایی احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیان کرده بودم که بعد از گشتاندن سلام دعای مسنونه‌ای که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده است گفتنی 3 بار استغفر الله و همچنین خواندنی اللهم انت السلام و منک السلام تبارکت ربنا و تعالیت یا ذا الجلال والاکرام است و همچنین ادعیه دیگری از جمله خواندن این دعا که اللهم انت ربی لا اله الا انت خلقتنی و انا عبدك و انا على عهدك و وعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي و ابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت و خواندن دعای اللهم انی اسألك العفو والعافیة في الدین والدنيا والآخرة اللهم توفني مسلما والحقني بالصالحين و همچنین خواندن این دعا اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من فتنة القبر وعذابه وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال و ادعیه دیگری و همچنین گفتنی 33 بار سبحان الله و 33 بار الحمد لله و 34 بار الله اکبر و یا اینکه 33 بار سبحان الله و 33 بار الحمد لله و 33 بار الله اکبر و 1 بار لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر. و تا با اینجا در قسمتی گذشته رسیده بودیم و این قسمتی از برنامه ما هم ادامه اموست و بعد از اینکه نمازگزار 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمد لله و 33 بار الله اکبر و 1 بار هم لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر را گفت و بعد از او سنت است که 1 بار آیت الکرسی را بخواند و 1 بار هم سوره اخلاص قل هو الله احد و 1 بار هم سوره معوذتین قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را بعد از هر نماز فرضی بخواند مگر نماز شام، نماز مغرب و نماز فجر که بعد از این 2 نماز سوره اخلاص و سوره قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را 3 بار میخواند به خاطر که خواندن 3 بار
خواندن قل هو الله احد و معوذتین از جمله اذکار صباح و مسا است و صباح و مسا یا صبح و شامگاه وقتش بعد از نماز فجر و همچنین بعد از نماز مغرب است. لذا بعد از نماز فجر و بعد از نماز مغرب سه بار میخواند تا که هم دعای بعد از نماز را انجام داده باشد و هم دعای صبحگاه و شامگاه را. و این مطلب در احادیث از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به ما روایت شده است. از جمله حدیث است که امام نسائی و همچنین ابن حبان رحمت الله علیه در صحیح خود و همچنین امام طبرانی در معجم الکبیر و در معجم الاوسط از صحابی جلیل القدر ابی امامه که نامشان ایاس بن ثعلبه الحارثی الانصاری بود و از جمله کسانی بودند که در غزوه بدر به خاطر که والدهشان مادرشان مریض بود، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم امر کردند که به خاطر بیمارداری از مادرشان شرکت نکنند، در غزوه بدر شرکت نکردند و بعد از دیگر غزوات شرکت کردند. این صحابی جلیل القدر ابو امامه ایاس بن ثعلبه روایت میکند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من قرأ آیة الکرسی دبر کل صلاة مکتوبة لم یمنعه من دخول الجنة الا الموت. کسی که بعد از هر نماز فرضی عقیب هر نماز فرضی آیة الکرسی را میخواند، مداومت میکند با خواندن آیة الکرسی بعد از هر نماز فرضی، لم یمنعه من دخول الجنة الا الموت، از داخل شدن جنت جز مرگ هیچ چیزی او را منع نمیکند. یعنی کسی که مداومت با این فعل میکند، با خواندن آیة الکرسی میکند بعد از هر نماز فرضی، هنگامی که میمرد واردی بهشت میشود. و این خواندن آیة الکرسی یا مداومت با خواندن آیة الکرسی بعد از هر نماز فرضی سبب دخول این شخص میشود و بهشت و به جنات الهی. و همچنین امام طبرانی در معجم الکبیر و معجم الاوسط آوردن که پیغمبر صلی الله علیه و سلم در این حدیث فرمودن که من قرأ آیة الکرسی و قل هو الله احد دبر کل صلاة، یعنی قل هو الله احد را هم اضافه کردن که کسی بعد هر نماز فرضی آیة الکرسی که الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. این آیه عظیمه و مبارک است. این آیات با خواندن این آیه و با خواندن قل هو الله احد سوره اخلاص مداومت میکند بعد هر نماز فرضی، جز مرگ از داخل شدن بهشت او را چیز دیگری منع نمیکند. و این آیت الکرسی و همچنین قل هو الله احد مشتمل با اوصاف و صفات بزرگ الله متعال هستند که این آیه کریمه و همچنین این سوره مبارکه الله متعال را با اوصاف نیک و با اوصاف خوب و با وصف میکند و وحدانیت الله متعال را و همچنین قیومیت و علم و قدرت و ملک او را ثابت میکند که فقط صاحب عبادت یا لایق عبادت جز او هیچ کسی نیست و او فرد و صمد تنها و بینیاز است و به هیچ کسی نیاز ندارد و او صاحب علم و قدرت و ملک و پادشاهی است و هیچ کسی جز او صاحب قدرت کامل و پادشاهی نیست. و سوره اخلاص همچنان که در احادیث دیگری وارد شده که ثلث قرآن گفته میشه، سوم حصه از قرآن کریم گفته شده است. و در مورد خواندن معوذتین هم یا قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس هم امام نسائی از صحابه جلیل القدر عقبه بن عامر روایت میکند که ایشان فرمودند امرنی رسول الله صلی الله علیه و سلم ان اقرأ بالمعوذات دبر كل صلاة، که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به من امر نمودند، به من فرمان صادر کردن، به من حکم کردن و مرا امر نمودن به اینکه در پشت هر نماز یا بعد از سلام گشتاندن هر نماز فرضی
سوره معوذات را در روایت دیگر معوذتین می آید. معوذتین که مراد از او قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ بالناس است. من این دو سوره را بعد از هر نماز بخوانم. و در مورد اینکه گفتم که بعد از نمازهای فجر و بعد از نمازهای مغرب این دو سوره و همچنین سوره اخلاص سه بار خوانده می شود، چون خواندن آنها سه بار از جمله ادعیه است که در صباح و مسا، در شامگاه و صبحگاه خوانده می شود و وقت صبحگاه و شامگاه بعد از نماز فجر و بعد از نماز مغرب است. لذا سنت است که بعد از نماز فجر و بعد از نماز مغرب سه بار خوانده شوند و آیت الکرسی یک بار، و اما بعد از دیگر نمازها آیت الکرسی و این سه سوره یک بار خوانده شود. و این مطلب این که از جمله ادعیه صباح و مساس، این مطلب را ابو داود و امام ترمذی و امام نسائی روایت میکنه که پیغمبر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم برای یکی از صحابه که به نام عبدالله ابن حبیب بود فرمودند قل هو الله احد والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح 3 مرات تكفيك عن كل شيء. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به این صحابی جلیل القدر عبدالله ابن حبیب فرمودند که تو بعد از وقتی که صبح میشه و همچنین وقتی که شام میشه، وقتی که فرا میرسد وقت نماز وقت صبح و همچنین وقت شام و هنگامی که فرا میرسد قل هو الله احد و معوذتین را سه بار بخوان. وقتی که این کار را کردی تکفیک عن کل شیء، از هر چیز او تو را کفایت میکند، بسنده توست، از هر چیز، از هر بلا و مصیبت و از هر چیز بسنده تو است. و ادعیه دیگری هم از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعض نمازهای فرضی این ادعیه را میخواندند، غیر از آنچه که ما ذکر کردیم. علاوه بر اونها ادعیه دیگری هم در روایت های صحیح از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده. از جمله حدیث است که از امام علی رضی الله عنه روایت شده است. ابو داود را از امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی الله عنه روایت میکند که رسول اکرم که ایشان فرمودند کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا سلم من الصلاه قال اللهم اغفر لما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما اسرفت وما انت اعلم به مني انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت. که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هنگامی که سلام میدادند این دعا را میخواندند که اللهم اغفر لما قدمت وما اخرت، ای بار الها تو ببخش هر گناهی که من سابق کرده بودم و هر گناهی که در آینده میکنم، و ما اسررت و ما اعلن، و همچنین ببخش هر گناهی که من به طور علنی و به طور خفیه انجام دادم، و ما اسرفت و تجاوزات و گناهایی که من در حق خود کردم، ظلمی که در حق خود کردم، اسرافی که در حق خود کردم او را از من ببخش. و ما انت اعلم به منی، و هر گناهی که تو از ما کرده به او داناتر هستی، گناهی از من سر زده که ما عالم به او نیستم اما تو علم تو به او احاطه کرده، او را هم از من ببخش. انت المقدم و انت المؤخر، تو هستی که هر آنچه خواسته باشی پیش میکنی، مقدم و مؤخر، پیش کننده و پس کننده تو هستی، هر آنچه خواسته باشی پیش میکنی و هر خواسته باشی آن را متأخر میگردانی. لا اله الا انت، جز تو ای بار الهی در این کون در این وجود نیست. و همچنین امام مسلم از صحابی جلیل القدر برا بن عازب روایت میکند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این دعا را میخواند که ربی قینی عذابک یوم تبعت عبادک. بعد از سلام گشتاندن میگفتند که ربی قینی عذابک، ای بار الها من را از عذاب خود نجات بده، یوم تبعت عبادک، وقتی که تو بنده های خود را مبعوث میکنی، در روز قیامت من را از عذابت نجات بده. دوستان عزیز، بعد از دیدن یک برنامه کوتاه دوباره خدمت شما هستم با بیان ادعیه دیگری که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از نماز وارد است. با ما باشید. رفتار و کردار انسان. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند در روز قیامت بنده قدم از قدم بر نمی دارد تا اینکه از عمرش پرسیده شود که آن را چگونه گذرانده، و از علمش که تا کجا به آن عمل کرده، و از مالش که از کدام راه آن را به دست آورده و چگونه خرجش نموده.
و از جسمش که آن را در کدام راه پیر کرده است. اللهم بارك لنا في أعمارنا وفي أعمالنا وفي ذرياتنا وفي أبداننا، اللهم اجعلها حجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و احترام مجدد خدمت شما دوستان عزیز هستم. همچنین از جمله ادعیه‌ای که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده است که بعد از نمازهای فرضی و به ویژه بعد از نماز فجر و بعد از نماز مغرب می‌خواندند و به صحابه کرام تعلیم می‌دادند. خواندن این دعاست که بعد از نماز فجر و بعد از نماز مغرب 10 بار این دعا گفته شود و این است که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر. سنت و مستحب است که نمازگزار وقتی که بعد از نماز فجر سلام میگرداند و بعد از نماز مغرب سلام میگرداند و ادعیه دیگری را هم میخواند و بعد از او 10 بار این دعا را بخواند که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر. و این مطلب در حدیثی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده. حدیث را هم امام ترمذی از صحابی جلیل القدر ابو ذر غفاری رضی الله عنه روایت میکند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من قال دبر صلاة الفجر قبل ان يتكلم، کسی که بعد از نماز فجر قبل از اینکه شروع به سخن گفتن میگوید این دعا را بخواند که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر 10 مرات این دعا را 10 بار بخواند کتب الله له 10 حسنات. نتیجه چی است؟ ثواب و اجر و پاداشی که نصیب این شخص میگردد او چی است؟ او این است که کتب الله له 10 حسنات. الله متعال در مقابل ازی برای ازی اولا 10 حسنه نوشته میکند و مها عنه 10 سیئات. دوم 10 گناه ازی را از این شخص در مقابل این دعا میبخشد و رفع له 10 درجات و 10 درجه در درجات و در مرتبه های این شخص می افزاید. پس کسی که این دعا را که لا اله الا الله وحده لا شریک له ای بار اله جز تو هیچ الهی در این کون نیست، تو تنها و به شریک هستی، شریک و نظیری نداری. له الملك و له الحمد، او راست بادشاهی و او راست حمد و ثنا و هو علی کل شیء قدیر یحیی و یمیت. الله است که هر چیز را بخواهد که زنده میکند و هر آن چیزی را که بخواهد میمراند و هو علی کل شیء قدیر و هو بر هر چیز قادر و تواناست. این دعا را وقتی که میخواند 3 ثواب یا 3 ویژگی نصیب این شخص میگردد. اول اینکه الله متعال در مقابل این دعای از او 10 حسنه برای ازی میبخشد و 10 گناه ازی را می آمرزد و 10 درجه در درجات ازی می افزاید. و همچنین در مورد اینکه این دعا بعد از نماز مغرب هم خوانده شود، حدیث دیگری از صحابی جلیل القدر عمار بن شبیب روایت شده است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من قال لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر 10 مرات علی اثر المغرب. وقتی که شخصی بعد از خواندن نماز مغرب 10 بار همین دعا را میخواند که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر بعث الله له ملائکة یحفظونه من الشیطان الرجیم. الله متعال ملائکه را میفرستد که این شخص را از شیطان گمراه، از شیطان رانده شده حفظ میکنند. این وقتی که این را بعد از نماز مغرب میخواند حتی یصبح تا به صبح ملائکه الله متعال ملائکه میفرستد، فرشتگان میفرستد که او را حفظ میکنند و در امان می داشته باشند. و بعضی میگه کتب له 10 حسنات
و محی عنه 10 سیئات و رفع له 10 درجات. و همچنین برای ازی 10 حسنه نوشته می شود و از گناه های ازی 10 گناه، البته مطلب گناه های صغیره است چون گناه های کبیره بدون توبه بخشیده نمی شود، و از گناه ازی 10 گناه بخشیده می شود و در درجات ازی 10 درجه افزوده می شود. و وقتی که این دعا را خواند تا به اینجا نماز این شخص خاتمه می یابد و بعد از خواندن نماز ادعیه که از رسول اکرم صلی الله علیه و آله وارد شده است، این ادعیه را خوانده هم این ثواب و اجر و پاداشی که از رسول اکرم صلی الله علیه و آله وارد شده است نصیب این شخص می گردد. و شخص نمازگزار کوشش کند و باید نماز را به اسلوب و به طریقه بخواند که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت و وارد شده است. چون رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند که صلوا کما رأیتمونی اصلی. در حدیثی که امام بخاری او را از مالک بن حویرث روایت میکنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند صلوا کما رأیتمونی اصلی، شما نماز بخوانید همچنانی که من را دیدید که نماز خواندم. خطاب به صحابه کرام است و عموم به تمام امت است که امت به این مأمور هستند که نمازی که الله متعال در قرآن کریم ما را به طور اجمال امر نموده در جاهای متعددی که و اقیم الصلاة و آت الزکات و اقیم الصلاة طرفی النهار و زلفا من اللیل و در اماکن متعددی ما مسلمان هم مأمور شدیم که نماز را برپا کنیم و به طور اجمال. و این اجمال را رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث متعددی تفصیلا هم خودشان عملی به صحابه کرام نشاندند که صحابه کرام به ما نقل کردند و هم قولا به صحابه کرام تعلیم دادند که مثل حدیث مسیح الصلاة و احادیث دیگری قولا تعلیم دادند که کردن این کارها واجب و کردن این کارها سنت و انجام دادن این کارها رکن و شرط نماز است. لذا باید انسان مسلمان با مراعات تمام شروط و ارکان و با مراعات آداب و سنن و واجبات نماز را به شکل انجام بده که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به ما در احادیث متعددی وارد شده که در سلسله از قسمت‌های گذشته این برنامه این احادیث را خدمت شما عرض و بیان کردم و الله متعال توفیق عمل به ما و شما و تمام مسلمان ها نصیب بگرداند. و بعد از خاتمه یافتن این باب ابواب دیگری که علمای حدیث یا فقهای محدثین بیان میکنن ابواب صلات مریض است که شخص نمازگزار باید چگونه نماز بخواند و همچنین ابواب سجده ها، سجده شکر و سجده سهو و سجده تلاوت هست. و در مورد صلات مریض یا نماز خواندن مریض که مریض اگر نتواند که مثلا یکی از ارکان نماز را انجام بدهد میتواند که مثلا اگر نتواند که قیام را انجام بدهد میتواند که 6 تکایی نماز بخواند و اگر نتواند که رکوع را انجام بدهد یا سجده را انجام بتواند میتواند که به اشاره نماز بخواند. و این مطلب در حدیثی که امام بخاری و امام ابو داود و امام ترمذی از صحابی جلیل القدر عمران بن الحسین رضی الله عنه روایت شده است که ایشان فرمودند ان النبی صلی الله علیه و سلم قال صلی قائما. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که صلی قائما. در روایت دیگری میاد که راوی حدیث عمران بن الحسین فرمودند که به ما مرضی بواسیر پیش آمد و ما از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدم در طریقه نماز خواندن که وقتی که انسان مریض میشه که از مرض در جسم انسان پیدا میشه چه قسمی نماز بخواند؟ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در جواب ما فرمودند که صلی قائما. حکم اول این است که تو باید استادکای نماز بخوانی و این دلالت به این میکند که استاد شدن در نماز یا قیام در نماز یکی از ارکان نماز است و انسان بدون عذر باید قیام را ترک نکند و قیام یکی از جمله ارکان نماز است و فروض نماز است و ترک کردنش بدون عذر جایز نیست. و عذر چی است؟ عذر است که انسان استطاعت نداشته باشد. استطاعت چی رقم نداشته باشد؟ اصلا قیام کرده نتواند روی مریضی یا روی کدام عذری، یا اینکه قیام کرده بتواند لیکن با قیام ازی بر ازی ضرری برسد، به این معنا که در مرضی ازی اضافه شود
یا اینکه قیام ازی سبب شود که انسان بافتد و سبب هلاکتی ازی شود. و در این صورت شریعت اسلامی برای اجازه داده که اگر قیام کرده میتواند که به شش نماز بخواند. و اما این رأی جمهور علما است، یعنی به این معنا که جمهور علما رأیشان امین است که قیام رکنی از ارکان نماز است و انسان مسلمان این رکن را ترک کرده نمیتواند مگر در صورتی که عدم استطاعت، که استطاعت از نداشته باشد، و در صورت عذر. و عذر را تعریف به این کردن که اگر قیام کند مرض این شخص زیاد شود و اینکه سبب هلاکت این شخص شود. اما اینکه مجرد از اینکه اگر به قیام اندکی از علم درد در جسم انسان پیش می شود یا اینکه سرچرخک در پیش می شود، آیا شامل از این حکم میشه نمیشود؟ جمهور علما رایشان است که شامل حکم نمی شود. با درد اندکی نمیتواند که قیام را ترک بکند. و رای بعض علما است که اگر درد پیش بیاید، درد اندکی یا سرچرخکی، باز هم میتواند که قیام را ترک کند. لیکن رای جمهور علما هم است که در وقت قیام را ترک کرده میتواند که مستطیع نباشد، هیچ اصلا استاد شده نتواند، یا اینکه عذر داشته باشد که مرض زیاد شود، یا اینکه سبب افتیدن و هلاکت این شخص شد. در این صورت رسول اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که فإن لم تستطع فقاعدا، اگر استطاعت نداشتی در این صورت میتونی که شش رکعتی نماز بخوانی. و عمران بن الحسین فرمودند که فقاعدا، اگر قیام را استطاعت نداشتی میتونی که شش رکعتی نماز بخوانی. و در این حدیث طریقه ششتن بیان نشده و علما فرمودند که لذا به هر طریقه‌ای که مناسب حال از شخص بود میتواند که بشیند نماز بخواند. لیکن در افضلیتش اختلاف کردن. عده از علما گفتن که افضل این است که به شکل مربع یا چهارزانو بنشیند بهتر است، و عده علما گفتن که به شکلی که در قعده می نشیند به او شکل بنشیند بهتر است، و عده هم گفتن که او مخیر است هر رقمی که میتواند، و عده هم گفتن که به شکلی بشیند که پاهایش دراز بکند و به این شکل بشیند بهتر است. لیکن قول اکثر علما هم است که به شکل چهارزانو یا به شکل در تشهد نشستن، هر کامش که برش آسان بود به این شکل می نشیند و به جای قیام قعده میکند. فإن لم تستطع فعلى جنب، اگر به قعده هم استطاعت نداشتی میتونی که نماز خود را به پهلوی خود بخوانی. و در این حدیث هم پهلو مطلق آمده، به هر پهلوی که بخوانه اشکالی نداره. لیکن در احادیث دیگری این امر مقید شده، و از جمله حدیثی که از امام علی امام بیهقی روایت کرده، اگرچه سندش ضعیف است، اما در اوجا آمده که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که اگر استطاعت قیام را نداشتی قعده، و اگر استطاعت قعده را نداشتی به طرف راست خود خوابیده نماز بخوان. قسمی که مرده وقتی در قبر نهاده میشه به طرف راست و روش به قبله نهاده میشه، به این شکل به طرف راست خواب بکن و رویت به طرف قبله نماز بخوان و به سر خود اشاره بکن. بعض فرمودن و الا فاومی، اگر به طرف راست با خوابیدن به طرف جنب خود و پهلوی خود هم استطاعت نداشتی، در اون صورت پس تو اشاره بکن. و در روایت دیگر در امام نسائی آمده که فإن لم تستطع فمستلقیا، اگر به پهلو هم نتونستی باز میتونی که به پشت بخوابی و به اشاره نماز بخوانی. ولا یکلف الله نفسا الا وسعها، و بعد از او به این حالت هم نتونستی دیگه تو مکلف نیستی، از این بیشتر خداوند را تکلیف نمیدهد. پس در این حدیث عمران بن حسین، اگر انسان حکم شریعت یا حکم رسول اکرم صلی الله علیه و آله این بوده که اگر انسان مریض نمیتواند که قیام بکند، در اون صورت میتواند که نماز خود را به قعده بخواند، به نشستن بخواند، و اگر به نشستن هم نتونست میتواند که به پهلوی خود خوابیده، به پهلوی راست خود خوابیده بخواند، و اگر به او هم نتونست بنا بر روایت امام نسائی میتواند که به پشت خود بخوابد و به سر خود اشاره بکند. و بنا بر این روایت اگر این هم نتونست بعد از اون نماز از سر از ساقط می شود بنا بر قول بعضی علما، جمهور علما. لیکن عده از علما از جمله امام شافعی قولشان این است که اگر به اشاره هم خوانده نتونست، به اشاره سر، باز هم نماز از ساقط نمیشن، با آدمی که به چشم خود اشاره کرده میتوند یا با ابروها و حاجبین خود اشاره کرده میتوند.
با پشت خود میخوابد و با چشم خود، با اشاره چشم خود یا با اشاره حاجبین خود میخواند. و عده از علما از جمله امام ظفر، از جمله اصحاب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و از این کرده هم بیشتر تشدد کردن، گفتن که اگر هیچ حرکتی در انسان نبود، فقط قلبش زنده بود، با اشاره قلب خود هم باید نماز را بخواند. و قول جمهور علما است که اگر به قعده قیام نتونست به قعده، و اگر به قعده نتونست به پهلوی راست خود، و اگر به او هم نتونست به پشت سر خود و با اشاره سر، و اگر به اشاره سر هم نتونست، بعد از او نماز از او ساقط میشه. و این تشدید علما و این احادیثی که از رسول اکرم صلی الله علیه و آله وارد شده به این معنی است که نماز جایگاه خیلی والا و بالایی دارد در اسلام و در هیچ صورتی از انسان ساقط نمی شود مگر در صورتی که انسان هیچ حرکتی در او انسان نبوده باشد، در او صورت از انسان ساقط می شود. و شامل این آیت می شود که لا یکلف الله نفسا الا وسعها، و همچنین شامل این حدیث می شود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند فاتقوا الله اذا امرتكم بامر فاتوا منه ما استطعتم. وقتی که شما امر به شما کردم تا که استطاعت دارین او را به اجا بیارین. وقتی که استطاعت شما بیرون شد دیگه شما مکلف نیستین. و وقتی که انسان چیزی نماز یعنی از استطاعتش بیرون شد، نتونست که به او را به قیام بخواند، به قعده بخواند و همچنین به طرف راست خود خوابیده بخواند و پشت خود و به اشاره سر خود، دیگه در او صورت از استطاعت بیرون میشد و نماز این شخص ساقط میشود. و الله متعال برای ما و شما توفیق عمل نصیب کند. و در اینجا وقت برنامه ما به پایان میرسد و با تا دیدار آینده با شما خداحافظی میکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.